حدیثی از پیغمبر خدا با شما صحبت بکنم. دوست می‌دارم که هر یک صحبتی که آغاز شود اولش از حدیث‌های صحیح پیغمبر خدا شود، تا که همان موضوعی که ما و شما داریم، همان موضوع ما و شما پر برکات، همان موضوع ما و شما پر نور شود. قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، پیغمبر خدا فرمودند که ابو هریره این حدیث روایت میکند، به ما و شما پیغمبر خدا گوشزد کرده گفتند الا ادلکم علی ما یمحو الله به الخطایا و یرفع به درجات. پیغمبر خدا فرمودند ای امتان من، ای پیروان من، آیا بر شما خبر بدهم از سه عملی که اگر شما بر این سه عمل چنگ بزنید مکافات او چی هست؟ در دوام رسول الله گفتند اول سه عمل بر ما و شما آشنا میکند: اسباغ الوضوء علی المکاره و کثرت الخطا الی المسجد و انتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلکم الرباط فذلکم الرباط فذلکم الرباط. پیغمبر خدا گفتند این سه عملی که سه بار در آخر رسول اکرم رباط گفتند، فذلکم الرباط فذلکم الرباط فذلکم الرباط. اگر کدامی از امت من همین سه عمل با دل و جان قبول بسازد و در حیات خودش تطبیق بکند، یعنی عملی بسازد، همان شخص همچنان است که در راه خدا جهاد کرده باشد. در دست یراق نه، در میدان جنگ نه، بلکه بیرون از میدان جنگ این سه عمل اگر شما انجام بدهین، مثل که جهاد در راه خدا کردین، مثل همون ثواب میگیرین. این جهاد، وقتی ما جهاد میگیم شما فراموش نکنین جهاد اندازه دارد، ثواب که دیگر این حد کنار ندارد. این قرآن بیان میکند جهاد در کدام حالتی که دشمن بالای ما و شما البته هجوم میکند، برای حمایه خودمان، برای حمایه قرآنمان، برای حمایه اسلاممان جهاد در گردن همه ما و شما فرض میگردد. و این هر کسی که میگوید پیغمبر از دنیا میگذرد، مجاهد میگذرد، جهاد در راه خدا کردگی میگذرد، برای او انسان در جنت مکان معین نیست، هر جا که میخواهد سیر کردن بگیرد. جنت در اجازت اوست. این سه عمل مثل همون است که اگر شما با این سه عمل چنگ بزنید مثل مجاهد در راه خدا هستید. گوش میاندازیم پیغمبر خدا کدام عملها را گفتند. اسباغ الوضوء علی المکاره، یکم گفتند پیوسته با طهارت باشید. نه آنقدر کار مشکل است، پیوسته با طهارت باشین. خواه وقتی نماز است، خواه بیرونی نماز است، این شرط کرده نشده است، بلکه شما باید که صاحب طهارت باشین. یکم عملی که همچون جهاد در راه خداست همین بود است. پیغمبر خدا میگوید در حدیث های مبارک الملائکه یستغفرون علی الانسان ما دام علی الوضوء. ملائکه های خدا بر مردمی که پیوسته به طهارت هستند در نزد خدا طلب مغفرت میکردند. ملائکه های خدا که عدد ندارند، همه اونها دعا کننده در حق کی هستند؟ در حق همون انسانی که پیوسته با طهارت است. حضرت عثمان ابن عوفان رضی الله عنه، داماد پیغمبر خدا، دو دختر رسول اکرم در دستش بود. وقتی که هر دو اینها از دنیا گذشتند،
رسول اکرم آمد نگاه کرد که عثمان بسیار غمگین است، گریه دارد. برای آن گریه دارد که تا امروز داماد پیغمبر بودم، چی خوب میشید که من از دنیا میگذشتم در صورتی که داماد پیغمبر. امروز خویشی ما بین پیغمبر و بین من تمام شد. در همین حالت گریه ده بود. رسول اکرم که عثمان دوست می داشت گو عثمان به خدا قسم دختری سیم ندارم و ایلا همونشم در نکاح تو تزویج میکردم، همونشم در نکاح تو داخل میکردم. اینقدر عثمان دوست می داشت. همین عثمان میگوید که از پیغمبر خدا شنیدم که رسول اکرم گفته است من توضع فاحسن الوضوء، کدام شخصی که طهارت میکند در بهترین صورت طهارت میکند، یعنی طهارت سراسیمه‌وار نه، طهارتی که بعض موضع قاق است بعض موضع تر است، همچنان موضع نه، همچنان طهارت نه، بلکه طهارتی میکند که هر یک اعضا را 3 بار میشوید، بسم الله الرحمن الرحیم در هر یک شستن اعضا میگوید. اگر همچنان انجام بدهد خرجت خطایاه من تحت جسده حتی تخرج من تحت اظفاره. پیغمبر خدا چی گفته بود است؟ وقتی که اگر بنده ای که با بهترین صورت طهارت میکند تمام خطاهایی که او در جسدش همو انسان دارد بریختن آب طهارت همون خطاهاش هم از وجودش میریخت است. حتی پیغمبر خدا چی گفتن؟ حتی تخرج من اسفاره من تحت اسفاره، حتی خارج می شود گناه های همون شخص از زیر ناخونهاش میریزد. اگر در زیر ناخون هم خطا باشد گناه باشد، خداوند با فضل طهارت چکار میکند؟ خطاها را از زیر ناخون هم دور میسازد. حتی حدیث ابو هریره روایت میکند که رسول اکرم گفته بود است ان امتی یدعون یوم القیامت غرا محجلین. پیغمبر خدا را وقتی سوال کردند رسول اکرم در قیامت تمام مردم از قبر بیرون میشوند، دیگر چقدر انسان در روی زمین بیرون میشود، آیا امتهای خود از کجا میشناسی؟ رسول الله چی گفتند؟ گفتند امتان من در روز قیامت غرا محجلین من آثار الوضوء. پیغمبر گفت که اگر در بین یک گله اسب که همه اسب ها اگر سیاه باشند و در بین اونها یک اسب باشد که پیشانش قشقه باشد پایهای او سفید باشد، آیا همون اسب نمایان می شود در بین گله؟ گفتم بله گله در نمایان می شود اگر یک اسب باشد. گفت پیغمبر روز قیامت خداوند امتان مرا از حساب یمین آب طهارتی که در دستهاشان در رویهاشان در پایهاشان میریختند اینها مثل همون اسب عله والی نورانی میشوند. همین اعضاهای ما و شما درخشان میشید است، سفید میشید است، تا که رسول اکرم با آسانی میشناخت است که همین امت من است. همه این از خاطر چی است؟ از خاطر همین طهارتی که ما و شما داریم. از این خاطر یکم عملی که این همچون جهاد در راه خداست این با طهارت گشتن است. من نام علی الوضوء کان فراشه مسجد و نومه الصلاة و نفسه تسبیح حتی یصبح. بین هر کسی که اگر با طهارت خواب میکند، یعنی شب طهارت میکند و خواب میکند، به منزله چی هست؟ به منزله این است که همون جایگاهی که همون انسان خواب است حکم مسجد دارد. اگر 3 ساعت است 4 ساعت است 5 ساعتی که بنده خواب میکند حکم نماز دارد. هر نفسی که بنده در اون شب میکشد این حکم تسبیح دارد. کسی که اگر با طهارت شب خواب میکند. دویم چیزی که پیغمبر خدا گفتن جهاد در راه خداست این چی هست؟ کثرت الخطا الی المسجد. دویم عملی که جهاد در راه خدا هست این قدم بسیار به سوی مسجد است. کسی که از راه دور
و مسجد در یک خیلی مسافه دور واقع هست، ولی این بنده خسته نمی شود، این بنده مانده نمی شود، این بنده دلگیر نمی شود، بلکه برای خاطر خدا راه دور طی میکند. خواه به سواره هست، خواه پیاده هست، اگرچه راه دور طی کرده می آید، این رسول اکرم گفتن همچنان است که جهاد در راه خدا کرده باشد. حدیثی از ابو موسی اشعری روایت میکند که میگوید پیغمبر خدا گفتند ان اعظم الناس اجرا فی الصلاه ابعدهم الیها ممشیا فابعدهم. پیغمبر خدا چی گفته بود است؟ گفته است بدرستی این که بزرگترین ثواب در نماز کی هست؟ در همان نماز شخصی هست که از راه دور به مسجد می آید و قدم خیلی زائد در این راه صرف میکند. این پیغمبر خدا گفتند که بهترین نماز از روی ثواب نماز همون شخص است. من غدا او راح اعد الله له فی الجنة نزولا کلما غدا او راح. پیغمبر میگه هر کسی که سحر یا بیگاه به مسجد می آید، یعنی 5 وقت نمازش در مسجد ادا میکند، رسول الله گفتند چی هست؟ اعد الله فی الجنة نزولا. گو خداوند در جنت یک دسترخوان آماده می سازد که پر از ضیافت است، منتظر همان شخصی هست که در یک روز 5 بار به جانب مسجد برای نماز ادای جماعت حاضر می شود. همان دسترخوان منتظر همون شخص است. انسان که از دنیا گذشت، در حال خداوند نزد همون دسترخوان جنت چیکارش میکند؟ حاضرش میکند. از روی آنه که حدیث پیغمبری خداست و از روی آن است که خدا خود وعده کرده است که همین دسترخوان منتظر همین هاست. از این خاطر هر جایی که اگر در ما و شما مسجدها باشد غنیمت بشماریم، نگیم سحر است، نگیم بیگاه است، نگیم که مثال یک معرکه دیگر در پیش باشد مثال مسجد یک جانی بگذاریم، بلکه کاری کنیم که در مسجد نمازهامون ادا کنیم. چقدر اگر ضرورتی در ما و شما پیدا نشود، کاری کنیم که نماز با جماعت و قدم زدن به سوی مسجد ترک نکنیم. بخصوص آن گزیده صحرا، بخصوص آن 2 گزیده صحرا، خاتم انبیا حبیب خدا. وقتی آخر که مان از پا باز، گوشی او را رسید بانگی نماز. گفت بر مرتضی مرا بردار، جانب مسجد جماعت آر. حضرت میگد وقتای آخری که دیگر پاهای مبارک کار نمیکرد، قوت نداشت، وقتی در خاندانش که خواب بود، آواز اذان که به گوشش رسید، حضرت علی که در اونجا خدمتگار رسول اکرم بود گفت بر مرتضی مرا بردار، جانب مسجد جماعت آر. مرتضی که به خادمی سر داشت، مصطفی را به پشت خود برداشت. حضرت صوفی علیار میگه در کتاب مسلکش در باب جماعت، میگه مادامی که حضرت علی که خدمتگار رسول اکرم بود، حضرت میگه در پشت مبارک خود بار کرد. در حدیث ها می آید که تا 3 بار رسول اکرم در پشت علی سوار می شد، مادامی که ضعیف شده بود طهارت می شکست، باز از سر طهارت می گرفت. 3 بار هم حالت در پشت حضرت علی میگد همین حالت رخ داد. بعد این چکار کرد؟ مرتضی که به خادمی سر داشت، مصطفی را به پشت خود برداشت. پشت پای رسول معبودی از ضعیفی به عرض می سودی، با چنین مهنت و مشقت و درد به جماعت ادای طاعت کرد. بین حضرت به همین قدر مشقت، به همین قدر مشکلاتی که پاهای مبارک کار نمیکرد، اعضاها دیگر درست نبود، اعضاها دیگر در اختیار خودش نبود، بازم این چکار میکرد؟ نماز جماعت در اشتراک میکرد. برای خاطر قدم زیاد به مسجد، برای خاطر آیت کریمه که ما و شما را به سوی نماز جماعت دعوت میکنند. از این خاطر هر جا که باشیم اولا مسجد دوست بداریم. در دل ما و شما هیچ کس پیدا نکند که مسجد بسیار شده است،
مسجد بسیار شد باز یگان چی میشود؟ مسجد بسیار شد نصیحت زیاد میشد، مسجد زیاد شد تربیت خوب میشد، از مسجد زیاد هیچ یگان دیگرگونی و یگان بدی پیدا نمیشد. حرمت المسجد که حرمت امی گفته است پیغمبر. همین مسجد گفته است حکم مادر را دارد. چگونه ای که مادرتون احترام میکنین در گردنتون فرض و واجب است احترامش، مسجد هم احترامش در گردنتون فرض و واجب است. سوم عملی که جهاد در راه خداست این چی است؟ انتظار و صلات بعد از صلات. یک نماز میخوانی تا نماز دیگر به طاقت میشه که تیزتر وقتی نماز بیاید، یا یک جمعه را میخوانی تا جمعه دیگر به طاقتانه صبر میکنی که تا که جمعه دیگر بیاید باز یک سخنی گوش کنم، یا مثال نماز جماعت جمعه را ادا کنم. با همین مقصد اگر کدام انسانی این سه عمل در دل داشته باشد، گفت رسول اکرم این است که او همان شخص جهاد در راه خدا کردگی هست. این بود یک مختصرا در باب سه عملی که پیغمبر خدا به ما و شما یادآوری کردند. خوش به حال ما و شما اگر به این سه عملی که پیغمبر خدا ما و شما را دلالت کردند چنگ بزنیم، انشاءالله آن ثواب هایی که از این حدیث ها بر شما گفتم البته شما صاحب میشین. موعظه که در باب اثبات عذاب قبر بود تا جای رسیدیم که سوره طه را به شما من خوانده بودم و حتی تحلیلم کرده گذشته بودیم. میخواهم باز یک بار دیگه این سوره را بر شما یادآوری کنم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامة اعمى قال ربي لما حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك آتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربي ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. صدق الله العظیم. این آیاتی که تلاوت کردیم اینا از سوره مبارکه طه هستند که خداوند در این آیات بر ما و شما خبر داده بود که مفسرای قرآن وقتی پرسیدند که رسول الله ابو هریره روایت میکند که آیا خداوند میگوید و من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا، کسی که اگر از ذکر من از عبادت من پشت میگرداند، پروای قرآن من نمیکند، پروای حدیثای پیغمبر من نمیکند، برای این طریق انسان خداوند چی گفته بود است؟ معیشة ضنکا. پیغمبر خدا میگد بر صحابه ها گفته بود است آیا شما میدانین که معیشت ضنکا چیست؟ صحابه ها گفتن الله و رسول اعلم، خدا و پیغمبر او داناست، ما از کجا میدانیم که معیشت ضنکا چی هست؟ معیشت ضنکا ترجمه تحت اللفظی چی میشود؟ زندگی تنگ. پیغمبر خدا گفتن عذاب الکافر فی قبره. این معیشت ضنکا، این زندگی تنگ، رسول الله گفت که خداوند مطلبش از این آیت این است که عذاب قبر هست برای انسانی که از دنیا به ایمان میگذرد. حتی حدیثی هم در باب این بر شما گفته گذاشتیم که رسول الله قسم خوردن والذی نفسی بیده، قسم بر آن ذاتی که جان پیغمبر شما در دست اوست، انه لیسلط علیهم 99 تنینا. رسول الله گفته بود قسم به خدا، قسم بر آن ذاتی که جان من در دست اوست، برای آدم کافر، برای آدم بی ایمان در قبر خداوند 99 تا تنین آماده میکند. اتدرون ما التنین؟ باز پیغمبر سوال کردند آیا اصحاب من تنین میدانین چی هست؟ صحابه باز گفتند تنین ما نمیدانیم پیغمبر، تنین چیست؟ رسول الله گفتند 99 مار است. تنین این مار را میگویند، گفت پیغمبر خدا که 99 مار در داخل قبر او جایگیر کرده می شود و هر یک مار، رسول الله گفتند، من دیگر متن حدیث به شما نمیخوانم، هر یک مار رسول اکرم گفت که
همین 99 ماری که در داخل قبر شما هست، هر کدام او باز صاحب 9 سر هستند. از هر یک سر بر همون انسانی که در دنیا حق بندگی خدا نشناخته است، از هر یک سر بر او عذاب میکنند. اینم چی است؟ اینم دلالتی میکند که عذاب قبر حق است. همین جنونی خدا رحمت و مغفرتش کند در یک نظم در آورده است همین آیات هایی که الحال بر شما خواندم که خداوند گفته بود از هر کسی که از عبادت من پشت میگرداند برای او معیشت زنکاست، یعنی برای عذاب قبر هست. وقتی که انسان میگه در دام همین آیت، انسان وقتی که روز قیامت سر از خاک میبردارد نگاه میکند که چشمش نابیناست، چشمش کور است، به سوی خداوند ناله میکرد از خدایا من در دنیا چشم بینا داشتم. خداوند میگفت از بله تو چشم بینا داشتی، لکن چشم تو چنان بینایی بود که قرآن تو ندیدی، تو بندگی خدا را ندیدی، تو مسجد ندیدی، تو یعنی عبادت خدا را که نکردی. امروز چشمهای تو باعث همون کور شده است. و همچنان بنده ای که اگر مثل تو سفر میکند و نزد من میآید همچنان معامله بر او میکنم. همین مولوی جنون در نظمهای خود در آورده است: زی ذکرم آن که رو تابد به دنیا، زی ذکرم آن که رو تابد به دنیا و فردا حشر سازم زیشت و اعما. زی زیر خاک خیزد دیدش کور، سیاه گشته دلش چون لیل بی نور. کند ناله همان بنده به مولا که حکمت چیست چشمم کرده اعما. و دنیا داشتم دو چشم روشن، بکردی کورش ای دارنده ای من. بنده همتا یک شکایت یک ناله به سوی خدا می کرده است. خدا گوید ای مخلوق نادان، خدا گوید ای مخلوق نادان، به دنیا دادم نعمت فراوان. بدادم دست و پای و چشم بینا، دلی دانا زبانی ساز گویا. بفرمودم تو را بر ذکر گویی، زی دشمن اعتراض و دوست جویی. زی ذکر ما شدی تو روی گردان، به امر نفس و با فرمان شیطان. به دنیا کرده ای ما را فراموش، منم سازم تو را اینجا فراموش. این خداوند بر بنده می گفته است به دنیا کرده ای ما را فراموش. در دنیا ما را فراموش کردی. ما یک خدای مهربانی تو بودیم، تو همین قدر بزم بی بندگی تو بدبختی و روسیاییت باز ما تو را صاحب خانه کردیم، ما تو را صاحب فرزند کردیم، دسترخوان تو را باز خالی نکردیم، شکم تو را در همه حالت سیر کردیم. تو همه این دیده که عبرت نگرفتی، ما را در دنیا که فراموش کردی، منم سازم تو را اینجا فراموش. اینجا تو هم از من فراموش میشوی. مادامی که بنده از در فراموشی خدا که غلطید، حال خودش بداند که چی میشود. فراموش کردن خدا معنای این را دارد که بنده از رحمت خدا دور میشود. غضب خدا بر بالای او بنده چیکار میکند؟ میبارد. وای به حال او بنده ای که در اون زمان این خطاب الهی به سوی او همچنان میرسد. عایشه رضی الله عنها دختر ابوبکر صدیق زن رسول اکرم میگوید سألت النبی عن عذاب قبر. پیغمبر خدا را بار پرسیدم که پیغمبر خدا آیا در قبر عذاب هست؟ قال نعم عذاب القبر حق. میگد جناب رسول الله و جانب من گشت گفت عایشه عذاب قبر حق است، در قبر عذاب هست. عایشه در دوام این حدیث میگوید فما رأیت رسول الله صلی الله علیه و سلم بعد ذلك صلى صلاة الا تعوذ بالله من عذاب قبر. پیغمبر خدا میگوید، حضرت عایشه میگوید که دائما پیغمبر خدا را بعد آنی که از عذاب قبر پرسیدم، دائم که میدیدم نماز که انجام میداد، نماز که بود میکرد، دستاش میبرداشت به سوی خدا و میگفت اللهم انی نعوذ بک من عذاب قبر. خدایا از عذاب قبر به سوی تو پناه طلب بکنم. میگه دائما دعای پیغمبر بعد نمازش همین بود. این حدیث هم چی هست؟ دلالت بر این میکند که عذاب قبر حق است. ابو هریره را نظر میکنیم، حضرت چی گفتن؟ گفتن شنیدم از پیغمبر خدا که میگفت
اذا فرغ احدكم من تشهد الاخر فلیتعوذ بالله من اربعه. ابو هریره میگوید پیغمبر خدا بر ما گفت هر وقتایی که نماز که انجام دادین، التحیات آخری نماز که خواندین، یعنی مقصد که نماز تمام کردین، از 4 چیز به سوی خدای خود پناه طلب کنید: من عذاب جهنم و من عذاب القبر و من فتنة المحیاء والممات و من فتنة المسیح الدجال. پیغمبر گفت این 4 چیز کدام است؟ یکم از عذاب دوزخ به سوی خدا پناه طلب کنید، دوم از عذاب قبر به سوی خدا پناه طلب کنید، سوم از فتنه هایی که در دنیا هست از اینها پناه طلب کنید، چهارم از فتنه که دجال میبراید که نشانه آخری زمان است، از فتنه های دجال هم به سوی خدا پناه طلب کنید. این حدیث هم دلالت بر چی میکند؟ بر این میکند که عذاب قبر حق است. نظر میکنیم به عقایدایی که ما و شما امروز میخوانیم. عقاید تحاویه در دنیا مشهور است، تمام اونیورسیته های دنیا اسلام این عقیده تحاویه را میخوانند. ما و شما میخوانیم عقاید نصفی، میخوانیم فقه اکبر که کتاب ابو حنیفه است، میخوانیم ملا جلال متنشه و شرحشه. حضرت ها همه اتفاق به یک چیان، چی میگن؟ سوال و منکر و نکیر حق کائن فی قبر. تمام عقاید چی میگن؟ سوال منکر و نکیر در قبر آمدنی هست و این البته رخ دادنی هست و حق است. و اعادت الروح الى جسده اجمعین و لبعض عصات المؤمنین حق. بن عقاید چی میگد؟ میگد جقیدن قبر، تنگ شدن قبر برای تمام کافر، کسی که کافر است. کافر کسی را میگن که این کار خدا میکند، این کار قرآن خدا میکند. برای تمام کافر عذاب قبر، جقیدن قبر و لبعض عصات المؤمنین، بعض مؤمن هایی که از دنیا گناهکار میگذرند اینها را هم قبر میجقد و عذاب میدهد. این هم حق است گفتن. از اینها، از این حدیث ها و آیت ها و از این عقاید هایی که متن هاش به شما خواندم انشاءالله باوری کامل است که ما در عذاب قبر دیگر شک شبهه نداریم. عذاب قبر حق است. عن عایشه قالت قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ان للقبر زغطة. عایشه صدیقه میگوید پیغمبر خدا گفتند به درستی این که قبر انسان را میجقد، از برای قبر جقیش است و تنگ شدن بر بنده مؤمن است. لو نجا احد منه لنجا سعد ابن معاذ رضی الله عنه. رسول اکرم در دوام چی گفته بود است؟ اگر از جقیدن قبر، اگر از عذاب قبر یک آدم نجات میافت، هر آینه سعد ابن معاذ نجات میافت که همین سعد ابن معاذ هم در جقیش قبر مبتلا شد. سعد ابن معاذ اولا من به شما شناس کنم که سعد کی بود. سعد ابن معاذ صحابه کرام پیغمبری خدا بود. وقتی که همین سعد از دنیا گذشت، ببین قبر چگونه آدم جقیدگی است. از خودمان ما و شما خلاصه ببراریم که ما و شما حالمان چی میشیده باشد. وقتی که سعد از دنیا گذشت، حضرت جابر میگوید خرجنا مع رسول الله صلی الله علیه و سلم الى سعد ابن معاذ. وقتی که سعد از دنیا گذشت، پیغمبر خدا را خبر دادند که سعد از دنیا گذشت. جابر میگوید من همراه پیغمبر خدا به خانه سعد برای آماده کردن او برای جنازه و دفن کردن او رهسپار شدیم. وقتی که میگه داخل خانه او شدیم و بر او تعزیه بیان کردیم. وقتی که رسول اکرم سعد را میگه به گوریستان آوردن و رسول اکرم خود سعد ابن معاذ در قبر گذاشت، میگه جابر
سبح رسول الله صلی الله علیه و سلم فسبحنا طویلا ثم کبر فکبرنا. حضرت جابر میگوید وقتی که رسول اکرم در قبر گذاشت سعد ابن معاذ و به طرف میگه سعد نگاه کرد و تسبیح گفتن سر کرد، یعنی سبحان الله سبحان الله الحمدلله. میگه رسول اکرم چنان طویل کرد، یعنی چنان دراز گفت که ما هم از پای پیغمبر خدا تسبیح ها را میگفتیم. ثم کبر، بعد از این میگه تسبیح ها را باز گذاشت و با تکبیر گفتن میگه سر کرد. الله اکبر الله اکبر. میگه رسول اکرم جل جلاله با آواز بلند میگفت، ما هم از پسش میگه گفتیم. وقیل یا رسول الله لما سبحت ثم کبرت. حضرت جابر میگوید گفتیم پیغمبر خدا چرا اول تسبیح گفتی بعد باز تکبیر گفتی؟ رسول الله میگه به جانب ما گشت در حالتی که چشمهای ایشان میگه پر از آب بود. گفت قبر این بنده صالح یعنی سعد ابن معاذ جقید. این تسبیح و این تکبیری که من گفتم باعث این بود که حتی فرج الله عنه، تا وقتی که قبر سعد سر نداد من از تسبیح و تکبیر باز نایستادم. ببین این سعد کی هست؟ سعد رسول الله گفت که وقتی که از دنیا گذشت تمام دروازه های آسمان کشاده شد. در جنازه سعد رسول اکرم حدیث صحیح مبارکش است 70,000 پیغمبر 70,000 ملائک از آسمان در جنازه سعد اشتراک کردند. ببین 70,000 ملائک که در عذاب قبر در کتاب مشکات در حدیث های صحیح پیغمبر میگذرد، این حدیث وارد شده است. رسول الله گفت که حتی عرش الهی میگه در جنبش در آمد وقتی که سعد از دنیا گذشت. روز میگه حضرت برا ابن عازب میگه اهدیت للنبی صلی الله علیه و سلم حلت و حریر. یک روز میگه بر پیغمبر خدا یک لباس ابریشمی دادن، یعنی لباس ابریشم خیلی نرم است، خیلی ملایم است. در اون زمان ها صحابه ها و پیغمبر خدا لباس ملایم کم میدیدن. لباس ملایم میگه هدیهش کردن، تمام صحابه می آمدن لباس ملایم به دستشان می قپیدن. در تعجب ماندن که این چگونه لباس ملایمی خوب است. رسول الله میگه به جانب اونها گشت گفت قسم بر آن ذاتی که جان همین پیغمبر شما در دست اوست، یک روی مالچه سعد ابن معاذ در جنت بهتر است از این ابریشمی که بر من هدیه کردن. یک روی مالچه سعد بهتر است از دنیا و آنچه که در دنیا است. همین سعد ابن معاذ با همین قدر فضیلت در جقیش قبر چیکار کرد؟ دچار شد. علی قاری در شرح همین حدیث چی میگه؟ میگه برای چی این قدر بنده صالح که باشد چرا قبر حضرت سعد جقید؟ میگوید حضرت شتربان بودن، شتری بسیار داشت. وقتی که میگه در میدرآمد همون پیش شترهاش میگه پیشاب که میکرد پیشاب شتر در بدن سعد میپرید، لکن سعد بر من اهمیت نمیداد. برای یک پیشاب شتر که در بدن سعد میپرید شاید که سعد را حس نمیکرد یا شاید که اهمیت نداد، از حساب همین چکار کرد؟ قبر حضرت سعد جقید. پیغمبر خدا گفت استنزهوا عن البول فإن عامة عذاب القبر منه. ای امتان من از چکیدن بول در لباس هاتون پرهیز کنید، زیرا که اکثر عذاب قبر از چکیدن بول در لباس های شماست. بین از این خاطر ما و شما این عادت ما و شما نیست. آدم مسلمان، آدم مؤمن وقتی که پیشاب میکند خودش را حتمی قاق میکند و بعد او استنجا میکند تا که به این عذاب چکار نکند؟ دچار نشود. این افعال مردم همون مشرک همون آدمای بی توفیق بود که پیشاب میکردن، همون زمان باز در ازارشان جا میکردن رفتن میگرفتن، دیگر پیشابی او میریزد نمیریزد بر او اهمیت نمیداد. امروز ما و شما این عادتی همون دولت‌های غرب در ما و شما تاثیر نکند که ما و شما عذاب داریم در پیش، ما و شما در پیش قبر داریم.
از این عذاب کاش که ما و شما خلاص شیم. پیامبر خدا میگوید اذا قبر المیت اتاه ملکان اسودان ازرقان و یقال لأحدهما المنکر و الاخر النکیر. پیغمبر خدا گفته است هر وقتایی که بنده مؤمن در قبر جا میکنند، یعنی در داخل قبر برده ما و شما را میگذارند، دو ملائکه نزد ما و شما داخل می شده است. وقتی که ما و شما را در قبر گذاشتند و تبارک است یاسین هست که در حق ما و شما میخوانند، رسول الله گفت وقتی که همین رفیقان شما یا نزدیکان شما پشت میگردانند به سوی قبر آنها و از نزد قبر دور میشوند، در حال منکر و نکیر در آن قبر حاضر میشوند. رسول الله آنها را صفت کرد که چگونه هستند. آنها گفتند اسودان سیاه هستند. در شرح عقاید میگوید مویهای دراز دارند که با قد کشال هستند. حتی میگه چنان با یک دهشت و وحشت بر اون قبر حاضر میشوند، مثل که یک آواز و صدای ناخوش بر گوش همون انسانی که در قبر هست میرسد. اسودان سیاه هستند، ازرقان چشمهای سبز دارند. پیغمبر گفت که نام یکی از آنها منکر است و نام دیگری او نکیر است. اینها باعث چی می آیند؟ آنها پیغمبر خدا وقتی که میگد می آید این جانی که در دنیا با یک خیلی مشقت و خیلی دشواری از بدن جدا شده بود، همون جان باز دوباره در اون جسد می دراید و اون جسد این منکر و نکیر میشینانند فیقولان له من ربک و من نبیک و ما دینک. وقتی که جان در وجود همون انسان می درآمده است و او به منزله که ما نشستگی هستیم میشیند رو پروی منکر و نکیر، کیفیت این خدا خودش میداند چگونه میشیند، چگونه سوال میکنند. این عقل ما و شما و علم ما و شما به این نمیرسد. از او پرسان میکرده است خدای تو کیست؟ تو در کدام دین هستی و پیغمبری تو کی هست؟ این سه سوال از بنده مؤمن پرسان کرده می شده است. اگر این انسانی باشد در دنیا که چگونه که از سوره ابراهیم به شما یک آیه خوانده بودم برای اثبات قبر که یثبت الله الذين آمنوا بقول ثابت فی الحیات الدنیا و فی الاخره. خداوند چی میگوید؟ میگوید وقتی که اگر همی بنده در اصل بنده بود، بنده خدا ترس بود، به آسانی در اونجا جواب منکر و نکیر میگوید خدای من همان خدای هست که یک و یگانه هست، پیغمبر من محمد بچه عبدالله هست و دین من دین اسلام است. اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. این اگر بنده صالح در دنیا باشد مثل شما و بنده هایی که برای نماز جمعه حرکت کننده هستین، برای احترام قرآن دارین، برای که اسلام دوست می دارین، اگر مثل شما باشد گفتیر خداوند در قرآنش که با آسانی این جواب بر منکر و نکیر شما البته می سپارین. در وقتی که شما جواب که گفتین، پیغمبر خدا چی گفتن؟ یفسح له 70 ذراعا فی 70 و ینور له فیه. وقتی که تو جواب که گفتی منکر و نکیر چیکار میکنن؟ 70 در 70 ذراع گفت پیغمبر خدا قبر تو کشاد میشود و قبر تو او تاریکی که در او داخل بود از دنیا دیده روشن‌تر میشود. وقتی که این جواب از زبان ما و شما اگر بیرون شود، در دوام وقتی که قبر کشاد شد و قبر ما و شما روشن شد،
این منکر و نکیر چی میگفت است؟ نوم، خواب کن. آدم که سراسیمه است، آدم که یعنی جاهل است، به علم هست، چی میگد؟ میگوید اجازت نیست که من به سوی خانم برم، فاخبروهم، تا که همان اولاد من خبر بتم که خداوند برای من قبر مرا شاد کرد، قبر مرا روشن کرد. آیا اجازت نمیتین که بر خانه بر بگردم؟ اینا میگد به سوی منکر و نکیر میگفت است. منکر و نکیر چی میگفت است؟ نوم کنومت العروس، خواب کن مثل خواب عروس. خیلی که عروس خواب میکند باز امرش میکنن خواب کن. الذي لا يوقظه الا احب اهلی حتی یبعثه الله من مسجعه ذلك. پیغمبر گفت، میگویند که خواب کن مثل خواب عروس. خواب عروس پیغمبر گفت چگونه است؟ خوابی هست که نزدیکترین آدم سحر او عروس بیدار میکند، یا مادرش یا اپی او یا یگان آدمی دوستی نزدیکترینی که دارد، عروس که مثال برای جاگه او را رفته و بیدار کردن او نزدیک می شود. منکر و نکیر می گفته است رو خواب کن تا که ترا دوست داشته ترین تو خدای توست، روز قیامت تا بیدار کردن ترا تو خواب بکن. این بود است یک جواب منکر و نکیر نسبت بنده صالح. و این کان منافقا، اگر آدمی بینماز بود، آدمی از خدا بیزار بود، از قرآن گریزان بود، آدمی منافق بود، وقتی که داخل میشن بر او میپرسنش خدای تو کیست، پیغمبری تو کیست و دینی تو چیست؟ این منافق چی میگفت است؟ لا ادری، ها ها میگد، ها میگفت است لا ادری، نمیدانم. منکر و نکیر میگفت است ما میدانستیم که تو نمیدانی، ما میفهمیدیم که تو در جواب ما جواب گفته نمیتونی. در اینجا امر میکرده است بر زمین منکر و نکیر که التئیمی، یعنی بر این منافق ای قبر تنگ شو، امرش میکنن قبر بر این منافق تنگ میشود، حتی تا وقتی که خدا تا روز قیامت این بنده منافق چه چکار میکند؟ در عذاب قبرش گرفتار میکند. فقط عذاب قبر هست، فقط آن سوزش و گدازهایی که در جهنم است بر این بنده در قبر رسیدن میگیرد. باز تا روز قیامت، وقتی قیامت قائم شد، باز مورد سوال قرار میگیرد، باز موافق آن عملها و آن عمر بیفایده که در دنیا گذشت، باز عذابهاش دوچند کرده میشود. حضرت عثمان که رسول اکرم بشارتی به جنتش داده بود، گفته بود عثمان تو جنتی هستی. ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم. عثمان بعد آنی که عسکرهای پیغمبر خدا را از تمام لوازماتهای جنگی آماده کرده بود، خیر احسان به پیغمبر کرده بود، چنان یک مبلغ کلان صرف کرده بود، رسول اکرم گشته گفت عثمان اگر از همین روز اعتبارا دیگر تو هیچ کاری خیرم که نکنی تو وارد جنت هستی. همین عثمان اذا وقف علی قبر یبکی، میگد وقتی که نزد قبر می آمد گریه میکرد، قبر که نگاه میکرد گریان میشد. مردم میگفتش تذکر الجنه و النار ولا تبکی و تبکی من هذا، تو جنت میدانی، دوزخ میدانی، قیامت میدانی، همه اینها را یادآوری میکنی، گریه نمیکنی، لکن همین قبر میبینی و تو با گریه میدروی. حضرت عثمان چی گفتن؟ حضرت عثمان گفتن سمعت عن رسول الله صلی الله علیه و سلم یقول، از پیغمبر خدا شنیده بودم که حضرت میگفتن القبر اول منزل من منازل الاخره و اول و آخر منزل من منازل دنیا. میگه پیغمبر خدا بر من گفته بود که این قبر اولین منزل، اولین مکان، اولین خانه از خانه آخرت است و آخران خانه از خانه دنیا هست. فمن نجا منه فما بعده ایسر و من لم ینجو منه فما بعده اشد. رسول اکرم چی گفته بود است؟ گفت است کسی که اگر از همین عذاب قبر نجات بیابد، در همین عذاب قبر دوچار نشود،
بعدش یعنی روز قیامت دیگر برای او آسان است. لکن اگر از همین عذاب قبر خالی نشد، عذاب قبر در دوچار کی شد، فما بعده اشد، باز بعدترش یعنی روز قیامت باز مشکلتر و وزنیتر است. حضرت گفتن که از این خاطر من گریه میکنم، زیرا که نمیدانم که آیا اولی که من داخل قبر میشم من نجات میافته باشم یا نه. از این خاطر یک وحشت قبر داشتن. رسول اکرم گفتن و ما رأیت منظرا قط والقبر افزع منه، هیچ منظره هیچ مکان در نظر من دهشت آور و دشوارتر از قبر دیده نبود. یعنی قبر یک موضعی بود، پیغمبر خدا گفت که خیلی موضعی یک دهشتناک یک وحشتناک در این قبر موجود است. حضرت جامی را خدا رحمت کند از این خاطر باشد که می گفت همنشینان تو در زیر لحد خاک شدند، همنشینان تو در زیر لحد خاک شدند، چشم عبرت بکشا خواجه اگر انسانی. به سر قبر یکی رفتم و گفتم چونی. حضرت جامی میگه رفتم در سر قبر یک برادر پرسیدمش که احوال چی است. به سر قبر یکی رفتم و گفتم چونی. گفت احوال چی پرسی که بیایی دانی. احوال مرا چی میپرسی؟ گفت هر وقتایی که خانه دا داخل شو میفهمی که در این خانه چی گپ است. جامعه واقف دم باش، عزیزان رفتن، ترک دنیا بکن آخر که تو هم مهمانی. حضرت گفتن که البته جامعه به خود بیا، این دنیا را، این زیباگی دنیا را، این فتنه های دنیا را یک جا بگذار، فکر آخرت زیاد بکن، زیرا که تو هم آینده در این خانه چی هستی؟ مهمان هستی. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه میگوید من دخل قبر بلا زادین، من دخل قبر بلا زادین فکأنما رکب البحر بلا سفینه. کسی که در خانه قبر داخل می شود در صورتی که هیچ توشه ندارد، هیچ بندگی خدا در او جمع نشده است، مثل که در یک داخل بحر در آمده است در حالتی که کشتی سواره ندارد. یعنی در یک بحر شما میدرایین، در صورتی که چیزی سواره نداشته باشین شما البته در بحر عذاب میکشین و غرق میشین. وقتی شما خانه قبر میدرایین حس کنید که این خانه قبر خانه رفیقتان نیست، این خانه قبر خانه پدرت نیست، خانه مادرت نیست و اونجا یگان جای استراحتگاه نیست. استراحتگاه می شود در صورتی که اگر شما در دنیا به قدر قرآن و به قدر بندگی خدا برسید. و الا این خانه برای ما و شما خیلی خانه وحشتناک و خیلی خانه دهشتناک مبدل می گردد. رود مؤمن از این دنیای پرشور، رود مؤمن از این دنیای پرشور، به طاعتها به خلوتخانه گور، به او قرآن به هم آنجا در آید، به طاق جانبی سر می براید. در آید طاعت و صوم و صلاتش، همه خیر و سخا حج و زکاتش. بین وقتی که اگر منده مؤمن میگه داخل قبر می شود، تمام آن خیر و سخاوتی که داشت، تمام اون نماز عبادت هایی که داشت، همه اونها چکار میکنن؟ با همراهی او در داخل قبر میدرایند. حتی از بالای سر او ایستاده برای یاردم همون بنده حاضر میشوند. شود همراه او از جانب راست، دلاسا میکند او را به هر خواست. سوالهای کرامن کاتبین را دهد آنجا جوابی با یقین را. البته این خیر احسانش، این نمازهاش، این عبادتهاش، اینها چی میشوند؟ از جانب راست بنده حاضر میشوند و سوالهای منکر و نکیر یکایک جواب میگویند. در دوام چی گفت؟ بکن جهد ای پسر در حاصل نور، که تا گردد منور خانه گور. مولوی ما و شما را نصیحت میکرد که فرزند من اگر بخواهی که قبرت هم منور شود، قبرت هم روشن شود، کاری کن که در دنیا برای خود چراغ، برای خود یک روشنی برای داخل قبرت تیار بکن. این البته چی هست؟ این روشنی ها باز میگم همین بندگیه که ما و شما در دنیا میکنیم. وقتی که
بنده مؤمن در قبر گذاشته می شود، همین جان به سوی همین بنده که 50 سال و 60 سال با همراهی این جان بود همراه می شده است. خدا رحمت کند صوفی الله یارا همین در نظم در آورده است. میخوام همین با همین نظم انشاءالله این موعظه را خاتمه میتیم. مرده را برند سوی گور، مرده را برند سوی گور، جان مسکین نظر کند از دور. وقتی که مرده در داخل قبر هست میگد جانی او باشد از بالای قبر به سوی همون جسد نگاه میکرده است. مرده را برند سوی گور، جان مسکین نظر کند از دور. می نگوید به نفس ای بدکش، هم به من ساختی و هم بر خویش. عاقبت حال این چونین بوده، چون نکردی عمل بفرموده. این که میخستی و میخفتی، زن و فرزند و مال میگفتی. بی وفا بوده است مال و جفت، نزد مولای خود چی خواهی گفت. این جان از بدن دیده باز لرزانتر است، ترسانتر است. به سوی همین جسد میگفته است ای جسد، تو چگونه یک جسد بدکش بودی، چگونه یک جسد ناسپاس بودی، چگونه یک جسدی بودی که تو خدای خودت نشناختی. امروز تو کار کردی که تو میدانستی که یقینا همین داخل قبر جای توست. تو اینا میدانستی، تو کور نبودی، تو با پیش هزارها گوریستان گذر میکردی، میدیدی که از تو بهترها خوابیده هستند و از زبان عالما و داملاها میشنیدی که قبر وجود دارد، عذاب قبر هست. چرا به خود نیامدی؟ کاری کردی که امروز مرا و خودت را در عذاب الهی دچار کردی. الحال نماینده های خدا می آیند از تو پرسان میکنند، تو چی جواب میدی؟ این که میخستی و میخفتی، زن و فرزند و مال میگفتی. بی وفا بوده است مال و جفت، نزد مولای خود چی خواهی گفت. تو میخستی زن میگفتی، میخستی مال میگفتی، فرزند میگفتی، برای همه این دوادو میکردی. چرا یک بار در راه خدا دلسوزی نکردی؟ اینا همه بی وفا بود است. امروز تو را تنها در همین داخل قبر گذاشتن. کو یگان فرزندی تو داخل قبر هست؟ کنی مالی که در دنیا تو جمع کردی و او را توپ کردی و او را در راه خدا خیر احسان هم نکردی که حتی همی خیر احسانت فایده تو کند. امروز تو چی میگوی؟ امروز در نزد خدای خود چی میگوی؟ این چنین خطاب از جانب جان به سوی همین بنده هم می شده است. از این خاطر کار کنیم، نه در ملامت جان بمانیم، نه در ملامت فرزند بمانیم، نه در ملامت زن بمانیم، نه در ملامت هیچ رفیق نمانیم. کاری کنیم که در دنیا به دست خود مهنت کنیم، کاری کنیم که در دنیا بی عقلانه رفتار نکنیم، کاری کنیم در دنیا خدا را بشناسیم، خدا را با حقیقتش بشناسیم. با ایمانهای ضعیف و نیمکاله اسلامداری ما پیش نبریم. در همه صورت مسلمان کامل باشیم، در یک عقیده باشیم، در یک روش باشیم، تا که باز فردا در نزد خدا ما و شما ملامت زده و در نزد خدا ما و شما در عذابهای خدا گرفتار نشیم. آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. پروردگارا اهل این جمعیت ما را اولا از عذاب قبر نجات بده. خدایا فتنه های قبر را از قبر این بندگانت بیرون بردار. خدای مهربان قبر ما را روضه از روضه های جنت ده تبدیل بده. خدای مهربان تمامی مهربانی تا خواه در قبر باشد خواه در قیامت باشد بر این بندگانت خدای مهربان موفق بساز. مرادها و مطلوبهایی که در دل دارند با فضل کرم خود خدای مهربان برآورده خیر بساز. ربنا افتح بیننا و بین قومنا بالحق و انت خیر الفاتحین برحمتک یا ارحم. یک چند اعلان است. روز چهارشنبه مجلس بود. مسئله مولودهایی که این ماه مولود است فراموش نکنین. پیش از مجلس بر شما گفتن همین است که در ما و شما سالی نوی که قید میکنیم نه در دین ما و شماست، نه خدا از ما و شما راضی می شود. یک سالی نوی که یکمی انور است در ما و شما می آید، خواه ملا باشد، خواه شام باشد، خواه مخصوم باشد، همه در خانه آش تارت میکنن، برای کودکان آماده میکنن، یعنی همون سالی نو قید میکنن، حالان که این نه در اسلام ماست نه عید ماست.
خب مادامی که این از ما نباشد، مولود از ماست، تولد پیغمبر خداست، در هر خاندان قوت شما به نان کلان نمیرسد، دعوت چند برادر نمیرسد، همین 1 کیلو برنج آش کنید برای عقیده همون فرزند بیدار کردن. همونجا یک آش کن در فرزندهات برسان که همین ماه مولود است، همین ماه تولد پیغمبر است. میدانی فرزندی من که پیغمبر ما و شما محمد است، میدانی فرزندی من که دین ما دین اسلام است. اینا را در گوش فرزندا برسانید. برای چی که مردم پیشین میرسان؟ برای چی که پدرای پیشین ما و شما در دین کی هستید، در مذهب کی هستید؟ از اینا سوال میکردن فرزندا را. چرا امروز ما و شما نمیکنیم؟ نزد دسترخوان همگی جمع میشیم و با فرزندها تعلیم بتیم که این ماه مولود است. پیغمبر خدا چند فرزند داشت، چگونه حیات سپری کرد. آیا پیغمبر به دوستداریش فرزندا را دعوت کنین؟ همان یک للیاش هم ثواب می شود، هم یک تبلیغ، هم یک تشویقاتی تو برای اسلام، برای عقیده فرزندت می شود. اینا فراموش نکنین. و مولودها را فقط مسجد کلان از اکای داملا حیدر و مسجد اکای داملا خالمراد در روز جمعه ماندن. یعنی امروز ساعت 5 از قسم عصر، نماز عصر در همون مسجد اکای داملا حیدر خوانده می شود و تمام داملا ها همونجا حاضر می شوند. انشاءالله مولود پیغمبر در همونجا میگذرد، در مدت 2 ساعت باشد یا زیادتر. هر کسی که خواهشمند است مرحمت در ساعت 5 همه ما در اونجا حاضر میشیم در مسجد اکای داملا حیدر. و جمعه دیگر مسجد اکای داملا خالمراد در وقت نماز جمعه میکرده است و دیگر نمازهای جمعه یعنی وقتی مولود پیشنهاد کردیم نمی شود مگر روزهای شنبه و یک شنبه و دوشنبه. هر مسجدهایی که در شهر جامع هستند یعنی جمعه خانی دارند، اونا حق دارند که